اگه اجازه بدید شروع کنیم. خب سوالی هستش یا نه؟ سوالی در مورد جلسه نشینم سوالشون یه بار دیگه بلندتر. تقصیر شما نیست، تقصیر بقیه هست که من نشینم. سوالشون اینه که اگر یک بار بار کیو با سرعت وی اگه در داخل یه دونه میدان مغناطیسی حرکت بکنه، نیروی کیو وی در بی بهش وارد میشه. حالا اگر بار شتابدار باشه چه نیروی بهش وارد میشه؟ نکنید اول این سوال رو باید اینجوری بپرسم که این شتاب از کجا آورده؟ فرض برای اینه که این شتاب از یه نیروی دیگه آورده، یعنی اینکه شما مثلا با دست گرفتید کشیدیدش، یا اینکه گرانش یه روش دیگه. پس ولی در هر لحظه سرعتش ویه. این رابطه لحظه ایه، یعنی در لحظه تی سرعتش اگه اینجا بذارید، نیروی در لحظه تی به این ذره وارد میشه داده میشه. سرعت میتونه تغییر کنه، نیروی در لحظه تغییر کنه. در هر لحظه سرعت وی رو اگه بذارید توی رابطه تی اف در همون لحظه به شما داده میشه. حالا خود وی امکان داره به خاطر میدان مغناطیسی بی تغییر بکنه، پس اف هم با اون دوباره تغییر میکنه. عملاً به خاطر اینکه این رابطه ضرب برداری هستش و بی این نیرو همیشه عمود بر وی هست، میدان مغناطیسی کاری روی بار انجام نمیده، یعنی اینکه سرعت اندازه سرعت بار رو نمیتونه افزایش بده، ولی جهتش میتونه، یعنی این بردار تغییر میکنه، بردار ثابت نیست. خود این نیرو در لحظه تی شتاب به این سیستم میده، شتاب جانب مرکز، و وی دائما داره تغییر میکنه، و دائما که تغییر میکنه یعنی اف هم داره دائما تغییر میکنه. یعنی حتی اگر نیروی خارجی هم در کار نباشه، این وی وقتی وارد این ذره با سرعت وی وارد بی میشه، به خاطر همین نیرو شتاب داره همین لحظه، ولی شتابش جانب مرکز اندازه سرعتش تغییر نمیکنه، جهتش داره تغییر میکنه، و در هر لحظه شما میتونید سرعت از این رابطه، نیرو رو از این رابطه به دست بیارید. سوال دیگه؟ خب من بگم جلسه پیش چی گفتم، کمی خلاصش کنم و بعد برم جلوتر. نکنید چیزی که یاد گرفتیم از جلسه پیش، اولا من میدونم که دیگه این وقت بعد از نیم ترم بحثایی که شما دارید میشنوید یه مقدار براتون سنگین‌تر هستش و انتظار دارم بیشتر کار بکنید و دقت بیشتری بکنید، چون که خیلی از این مطالب قبلا نشنیدید، یا حداقل با این جزئیاتی که من اینجا توی کلاس خواهم گفت و توی کتابتون میگه نشنیدید. شاید در مورد بار الکتریکی اینا و میدان الکتریکی یه مقداری توی دبیرستان شنیده بودید، ولی به این جزئیات وقتی وارد بحث مغناطیس میشیم کمتر آشنا هستید. برای همین کمی واقعا باید وقت بیشتری بذارید و جدی‌تر بگیرید این بخش کتابتون رو. خب دیدیم که اگه من یک جریان بار داشته باشم، هر جزئی از این خط جریان که این جزء من با یه دونه بردار مکانی طول دی اس نشون دادم، در هر نقطه از فضا یک میدان در فاصله آر از خودش یک میدان مغناطیسی ایجاد میکرد، که این میدان مغناطیسی که ناشی از این جزء بود و دی بی من نشون دادم، و بردار و مقدار این جزء میدان ناشی از این جزء دی اس به صورت رابطه بیوساوار داده میشود. به صورت رابطه بیوساوار داده شد برای شما، و شما الان باز هر جزء بار از این سیم خط جریان میدان در هر نقطه دلخواهی از فضا در هر آر دلخواهی فضا میتونید حساب بکنید، و با انتگرال گیری از این میتونید میدان در کل فضا حساب کنید در هر جای دلتون میخواد. گفتم در حالت کلی این همیشه جواب داره این روش، یعنی انتگرال گیری جمعه، ولی از نظر محاسباتی امکان داره پیچیده باشه و امکان داره شما احتیاج به یک نرم افزار پیدا بکنید، امکان داره برای انتگرال گیری احتیاج به یک محاسبه کامپیوتری، ماشین حساب یا روش‌های دیگه لازم بشه برای اینکه این بیرو دست بیاره، ولی همیشه امکان پذیره. یعنی اگه شما به من یک جریان بدید، من همیشه میتونم در فضا بگم که در هر نقطه دلخواه فضا میدان چقدره، همونجوری که در مورد بار الکتریکی این توانایی رو داشتم. در مورد بار الکتریکی شما هر توضیح بار الکتریکی به من میدادید،
اونجا بهتون میگفتن در میدان الکتریک در کل فضا چقدر، در هر نقطه از دلخواه فضا چقدر، بعد بیا اونجا من انتگرال گیری میکردم، هیچ کار بیشتر از این نبود. بعد دیدیم که قضیه ای رو میشه یا قانونی میشه استفاده کرد، بهش میگفتیم قانون آمپر، که من به طور تاریخی اسم قانون میذارم ولی میدونیم که این قانون قابل اثبات هستش، این قضیه است که به ما میگه که اگر من در ناحیه از فضا یک جریان آی داشته باشم و حول این یک مدار فرضی در نظر بگیرم، یک خط، یک مسیر بسته فرضی، که این مسیر بسته فرضی میتونه هر شکلی داشته باشه ولی این خط رو در نظر در جریان در خودش محفوظ بداره، جریان برای خروج از این باید این مسیر رو قطع بکنه، این مسیر بسته حول این جریان باشه و برای همین به این جریان میگیم جریان محدود شده به وسیله این منحنی آمپر. انتی در هر نقطه از فضا مطمئنن یک بیدا هم داشت که ناشی از این جریانه، که این جریان میتونه هر جوری باشه و دقت کنید که این جریان، این میدان در این نقطه فقط ناشی از این بار جریان اینجا نیست، جریان این سیم وقتی در فضا میگرده در اینجا داره میدان ایجاد میکنه، این سیم میتونه هر شکلی داشته باشه. میدانی در یک نقطه فضا من دارم که ناشی از این جریان الکتریکی کل جریان کلی در فضا است، ولی نکتهش اینه که اگر این بی رو ضرب در المان طول در اینجا دی ال بکنم، ضرب داخلی این بی ضرب در دی ال بشه المان طول در اون نقطه و روی این مسیر بسته انتگرال بگیرم، این متناسب میشه با مقدار جریانی که داخل این مسیر وجود داره، مستقل از این که این مسیر چه شکلی داشته باشه، این انتگرال این مسیر لازم نیست حتی تو دو بعد باشه، یعنی یک صفحه دو بعدی باشه، میتونه بره بالا بیاد پایین، فقط بسته باشه. این انتگرال توی یک مسیر بسته مقدار میو صفر ضرب در جریانی رو میده که داخل این مثل حلقه بسته شده. بعضی وقتا ما این جریان رو به شکل دیگه هم نشونش میدیم، این رابطه رو به این شکل نشون میدیم که میو صفر خود این جریانی که داخل این حلقه هست، و فرض کنید که شما به جای یک جریان یک کابلی داشته باشید که از توش چگالی جریان جی میگذره، که ضرب در اگر جی ثابت باشه، جی ضرب در این مساحت میشه جریان، چگالی جریان، ولی جی ثابت نباشد انتگرال گیری کنید توی این فضا، این رابطه رو بعضی وقتا به صورت جی ضرب در دی اس دی ای می نویسن که جی میشه چگالی جریان در داخل این چگالی جریان، دی ای میشه المان سطحی. این انتگرال گیری رو کل مساحتیه که محصور به وسیله این خط، به وسیله این خم. خب مشخص اگه من انتگرال گیری بخوام بکنم توی این مسئله، اینجا جی صفره، اینجا جی غیر صفره، ضرب در مساحتش میشه آی، همون رابطه قبلی به دست میاد، ولی بعضی وقتا ما اینجوری می‌نویسیمش این رابطه رو، قانون آمپر رو به این شکل هم می‌نوشته میشه. خب من جلسه پیش نشون دادم که اگه از این قانون آمپر برای یک خط مستقیم استفاده بکنم از جریان، به دلیل تقارن، قانون آمپر همیشه درسته ولی همیشه ابزار خیلی خوبی برای حل مسئله نیست. من مثلا برای این سیم این گونه که کشیده بودم قانون آمپر درست هست ولی هیچ اطلاعاتی به من نمیده که مشکلی حل بکنه. اگر مسئله من داره تقارن باشه، مثلا در مورد خط بسیار بلند از جریان آی که من میدونم به خاطر تقارن میدان مغناطیسی در هر نقطه از فضا اولا باید عمود باشه بر این صفحه، یعنی بر این خط، یعنی توی صفحه‌ای باشه که عمود است بر این خط جریان و باید مماس بشه بر دایره‌ای که به شعاع آر، به هر شعاع دلخواه آری حول این میزنیم، اینا رو از تقارن اگه من بدونم میتونم بنویسم که انتگرال من بی ضرب در دو پی آر برابر میو صفر آی از اینجا میدان مغناطیسی برابر میو صفر آی تقسیم بر دو پی آر به دست میاد. این یه مثال نشون میده که چه میشه در مواقعی که خیلی شکل مثلا هندسه ساده باشه قانون آمپر به دادمون برسه و مسئله حل کنه. امروز من چند تا مثال دیگه خواهم زد.
خب یکی از مثال هایی که خیلی کاربرد داره ببخشید یکی از مثال هایی که خیلی کاربرد داره در واقع ابزارهایی که خیلی کاربرد داره در بحث مغناطیس چیزی که من بهش میگم ما بهش میگیم سیندوله یا سولونوئید این ابزار به شدت ابزار پرکاربردیه در بحث مغناطیس در واقع شما الان در اطرافتون جلسات پیش من صحبت میکردم که شما در این فضایی که در زندگی روزمرتون چه تعدادی آهنربا میتونید تصور بکنید به قدر زیادی آهنربا مثال های زدیم خیلی از این آهنربا آهنربای دائمی بودن ولی قسمت زیادشون هم آهنرباهای الکتریکی هستن آهنربایی که به وسیله جریان الکتریکی میدان مغناطیسی تولید میکنن و اگر این ابزارهایی که میتونید بشمارید که آهنربای دائمی ندارن و با آهنربای مغناطیسی با آهنربای الکتریکی کار میکنن اگر این ابزارها رو باز کنید تقریبا تو همشون برای تولید اون میدان مغناطیسی اکثرشون چیزی به نام سیمبوله وجود داره توش سیمبوله یک ساختار مارپیچی با شعای نسبتاً ثابت من نقاشیم خیلی قشنگ نبود با شعای نسبتاً ثابت از یک سیمه که قراره در داخلش جریان آی بگذره و معمولاً به دلایل اینکه این سیمبوله به هر چی برای تولید میدان مغناطیسی تولید استفاده میشه و هر چی فشرده تر باشه که امروز نشون میدیم به شما این قانونو میدان مغناطیسی قوی تری تولید کنه سیمبوله ها معمولا خیلی فشرده هستن یعنی سیم ها رو به هم دیگه فشرده به هم میچسبن در کنار هم دیگه و جوری هستش که مثلا این سیم ها اگه من سطح مقطعش رو بکشم اینجا جریان وارد میشه و اینجا جریان خارج میشه و این سیمی که از اینجا وارد میشه دوباره اینجا میره داخل صفحه از اینجا خارج صفحه میشه و میره داخل صفحه و فضای بینشون پره حتی بعضی وقتا لایه‌های مختلفی روی همدیگه میان و این لایه ها هم تا جایی که امکان دارن به هم فشرده هستن برای اینکه سیم لوله درست بکنیم حالا من فعلا با یک مجموعه تک لایه‌اش در نظر بگیرم به این میگیم سیم لوله و سوال سر اینه که در سیم لوله میدان مغناطیسی چگونه است من برای اینکه اول تصویری بدم از میدان مغناطیسی یک سیملوله فعلا با یک سیملوله نسبتاً شل کار بکنیم یک کمی باز پیچیده شده و این میدان از اینجا خارج صفحه خارج میشه جریان الکتریکی آی اینجا وارد صفحه میشه اینجا خارج میشه صفحه میشه اینجا وارد صفحه میشه اینجا خارج میشه و اینجا وارد صفحه میشه خب نگاه کنید هر کدوم از این سیم ها توی فضا در واقع این سیمی که من دارم هر جزئی از این سیم که من الان فعلا سطح مقطعش رو نشون دادم مسئله واقعا مسئله سه بعدی هست توی قسمتی از فضا تو هر قسمت از فضا میدان مغناطیسی وجود داره که در اون سهم داره یعنی اینکه من در هر جای فضا دست بذارم میدان مغناطیسی وجود خواهد داشت که از تمام این سیم در اونجا سهمی خواهم داشت و من اگه بخوام میدان مغناطیسی این رو دست بیارم باید این قانون بیوساوا رو حل بکنم به جای اینکه این کار رو بکنم فعلا میخوام تصویر فقط ساده شده از این میدان شما بدم میدونم که اگر من به یکی از این سیم ها خیلی خیلی نزدیک بشم اگه به یکی از این سیم ها خیلی خیلی نزدیک بشم انتظار دارم که در نزدیکی اون سیم اثر میدان مغناطیسی اون سیم به خاطر اینکه تو قانون بیوساوار این آره که در مخرج میشینه و توانسته دوی که به مخرج نشسته اثر میدان مغناطیسی که اون سیم داره تولید میکنه خیلی بیشتر از بقیه میدان های مغناطیسی بقیه سیم ها باشن سیم های دیگه اونجا اثرش باید خیلی کم باشن بس در نزدیکی سیم میدان مغناطیسی باید ببینم خیلی شبیه میدان مغناطیسی یک تقسیم مثلا یک حلقه چیزی که اینجا اثبات کردیم میدان مغناطیسی در هول و هوش این باید بی به این شکل باشه برای هول و هوش این هم باید بی این شکلی باشه در واقع بقیه اثر دارن روشون ولی اثرشون اینگونه است که اثر بقیه
خیلی کمتر از شدت مداری در نزدیکی این سیم، در خیلی نزدیک به این سیم خواهم داشتش، چون که از بقیه نسبتاً دور هستم، دورتر هستم. ولی وقتی که از این سیم دور میشم، اثر میدان بقیه رو من باید ببینم، یواش یواش اثرات بقیه رو باید ببینم. یعنی که در یک نقطه مثل اینجا من باید میدان ناشی اینو ببینم، میدان ناشی این یکی رو باید ببینم، میدان ناشی این یکی رو ببینم، به میدان ناشی این. و خیلی جالبه، مثل این که همه میدانه که من دارم میکشم یه جوری به یه سمتند در داخل، و برایند اینها در داخل یک میدان مغناطیسی تولید میکنه که به طور مؤثر به یک سمت خواهد بود و با هم دیگه اثرشون جمع میشه. همین کارو برای خارج از سیم لوله میتونم بکنم، اینجا هم میتونم انجام بدم. میدان مغناطیسی اینو باید ببینم، میدان مغناطیسی اینو باید ببینم، میدان مغناطیسی این یکی رو، میدان مغناطیسی این یکی رو، میدان مغناطیسی این موجود مال این یکی. و خیلی جالبه، در اونجا به نظر میاد که میدان ها در جهت‌های مختلفه، بعضیاشون این طرفی بودن، بعضیشون این طرفی بودن. اتفاقی میفته، میدان در اینجا، میدان های این ها، این سیم ها در اینجا دارن همدیگر رو تضعیف میکنن، میدان های این سیم ها در اینجا دارن همدیگر رو تقویت میکنن. در بیرون من میدان های مغناطیسی دارم که دارن اثر این سیم ها روشون داره همدیگر رو تضعیف میکنه، این در داخل اثر همدیگر رو دارن تقویت میکنن. اثر نهایی این خواهد بودش که من در داخل این سیم لوله یه سری میدان مغناطیسی خواهم داشتش که تقریبا همه هم همجهت هستند، و در بیرون میدان مغناطیسی خیلی ضعیفی خود دارم که امکان داره بعضی جاها به این شکل باشه، بعضی جاها به این سمت دیگه باشه. من نمیدونم، حالا باید بشم محاسبه کنم بس دیگه چقدر به این سیم نزدیک شم دور بشم و دقیق بشم حسابش بکنم، ولی شددش کمتره. حالا هر چی این چگالی رو من بیشتر بکنم، چگالی این سیما رو من بیشتر بکنم، انتظار دارم که هر دو این اثر تشدید بشه. یعنی هر چی سیما رو به همدیگه نزدیکتر بکنم، انتظار دارم که در داخل این سیم لوله میدان ها با همدیگه هی تقویت و تقویت بیشتر، و در بیرون تضعیف بیشتر، تعدادش بیشتر میشه و اثر همدیگه رو بیشتر خونسا بکنم. در حالت حدی که من بتونم تصور کنم که یک سیم لوله کاملا به هم فشرده دارم و طولش هم خیلی زیاد هست، در طولش خیلی زیاده، میشه اثبات کرد، ولی من برای شما اثبات نمی کنم، من فقط سعی کردم با این تصویر ساده شده ای که شما دادم شما رو قانع کنم که میدان مغناطیسی خیلی شدیدی ما در مرکز خواهیم، در داخل سیم لوله خواهیم داشت و در بیرون میدان مغناطیسی نخواهیم داشت. میدان بی در بیرون صفر خواهد شد، با فرض اینکه از این به این سیما خیلی نزدیک نشیم، یعنی دقیقاً علی بچسیم بغل دست این سیما، یه ذره فاصله بگیریم از این سیما، میدان مغناطیسی در بیرون صفر، میدان مغناطیسی در داخل غیر صفر و خیلی زیاده، شدیده. این سیم لوله خیلی شبیه، بعدا من توی محاسبات بیشتر نشونتون خواهم داد که از نظر رفتار توی مدارها هم خیلی شبیه خازنه، و من دارم از تقریبی معادل تقریب خازن استفاده میکنم. در مورد خازن شما توجه کنید که اگر من یک سری بار مثبت و یک سری بار منفی میذاشتم توی صفحه و میگفتم میدان الکتریکی رو حساب بکنید، شما همه جای فضا میدان الکتریکی میذاشتید، ولی میدان الکتریکی در اینجا همدیگر رو تقویت میکنن، بار منفی مثبت، در بیرون همدیگر رو تضعیف میکنن. ولی وقتی که من اینا رو خیلی زیاد میکنم و میکنم که دو تا صفحه بار یک پیوسته، یعنی بارها به همدیگه کاملا چسبیدن، شما همه قبول کردید و دیدیم اثبات کردیم برای شما که میدان فقط در داخل به صورت یک نواخت وجود داره و در بیرون میدان صفر میشه. من دارم میگم که این معادل اونه، من در واقع این اینها رو وقتی که مستقل بودن اگر میکشتم همچین ساختاری داشتم، وقتی به هم بچسبونمشون در حد حالت حدی که اینا بهتر پیوسته به هم بچسبن که هیچ وقت نیست، چون من با سیم دارم کار میکنم، مثل مسئله خازن نمیشه هیچ وقت، ولی با تقریبی که شما اگر از من قبول بکنید ما به یک ساختاری میرسیم که میدان مغناطیسی یک نواخت در داخل خواهیم داشت،
و میدان مغناطیسی مساوی 0 در خارج. این حرف در مورد خازن تا کجا درست بود؟ به شرطی که به این لبه ها خیلی نزدیک نشیم، یعنی صفحات خازن خیلی به هم نزدیک باشن و مساحتشون خیلی بزرگ باشه، این بود نسبت به این بود خیلی بزرگ باشه تا بشه این فرضا رو کرد و اثرات لبه رو صرف نظر کرد. در مورد سیمرول هم همین حرف هست، یعنی من به تا وقتی این به حرف میتونم بزنم که به این لبه ها نزدیک، اگه به این لبه ها نزدیک شم میدان مغناطیسی از اینجا میخواد خارج بشه. یادمون باشه میدان مغناطیسی حتما خطوطش بسته است، چون تک قطبی نداریم. پس این از اینجا که خارج میشه یه جایی باید بسته شه اونجا، یعنی یه جاهای میدان مغناطیسی داریم، ولی انقدر این میدان مغناطیسی چگالیش کمه، خطوط فاصله شون زیاده، میدان تقریبا صفره و قابل صرف نظر کردن. خطایی که داریم در واقع خطای لبه است. اگه این لبه تا بی‌نهایت ادامه پیدا می‌کرد، این خطوط از من دور و دورتر می‌شدن و من هیچ وقت میدان نداشتم. پس با دقتی که معادل دقت خازن که ما اونجا گفتیم که اگر خازن ما صفحاتش به اندازه کافی به هم نزدیک باشه، یعنی اینکه این بود نسبت به این بود خیلی کوچیک باشه، میشه فرض کرد که در داخل خازن میدان یک نواخت الکتریکی وجود داره، در خارج صفره. با همون دقت، بدون هیچ کم و کاستی، با همون دقت من میتونم بگم که در مورد سیمبلوله اگر ضخامت سیمبلوله نسبت به طولش خیلی کوچیک باشه، قطر سیمبلوله نسبت به طولش خیلی کوچیک باشه، و نکته دوم این که این سیم ها خیلی فشرده به هم چسبیده باشند، در واقع طولش نسبت به این فاصله سیم ها خیلی بزرگ باشه، من میتونم با همون دقت فرض کنم که میدان مغناطیسی قبول کنم که میدان مغناطیسی در داخل یک نواخت و در بیرون صفره. واقعا این گونه است، یعنی قابل اندازه‌گیری و می‌بینیم که این دقت وجود داره که من اثبات نکردم برای شما، فقط سعی کردم قانعتون کنم با این تصویری که دادم. حالا اگر قانع شده باشید، محاسبه میدان برای من خیلی کار ساده‌ایه دیگه. پس شما اگر قانع شده باشید که در داخل یک سیمبلوله میدان در داخل یک نواخت و در بیرون صفره و یک نواخت موازی محور سیمبلوله است، من میتونم یک برای محاسبه میدان یک منحنی آمپر به شکل قاب مستطیلی در نظر بگیرم به طول L و بیام قانون آمپر رو بنویسم، انتگرال بی دی ال مساوی با میو صفر آی داخل. خب بی روی این قاب، در واقع این قاب 4 تا بخش داره، پس این انتگرال به 4 انتگرال بعد رو مدار بسته باشه، به 4 تا انتگرال تفکیک میشه، 1 2 3 4. یک منظورم این خط، 2 اینجاست، 3 اینجا و 4 اینجا. روی مدارمو انتگرال روی مسیر بستم و به 4 تا انتگرال روی این 4 تا ضلع مستطیل تقسیم میکنم. در مورد 2, 3 و 4 کار خیلی ساده است. چرا؟ چون که در مورد 2 میدان مغناطیسی اگر وجود داشته باشه عمود بر دیله و این ضرب داخلی صفر میشه حتما، یا وجود نداره یا اگه باشه عمود بر دیله، پس ان ضرب خارج داخلی صفره، پس این 2 0 میشه، بیرون که اصلا میدان وجود نداره. در مورد 3 که اصلا کار از این هم ساده تره، چون اصلا میدانی وجود نداره که اونجا محاسبه بشه، انتگرال صفره. در مورد 4 و 2 هم مثل همه، یا میدان وجود نداره یا اگه داشته باشه عمود بر دی ال، پس ضرب داخلی صفره. پس این جمله، این جمله، این جمله مساوی صفرن و من محاسبه انتگرال مقدار میشه فقط محاسبه روی خط روی ضلع 1، ضلع 1 میدان قبول کردیم یک نواخت و موازی محوره، پس میشه بی از انتگرال توی مقدار ثابتی میاد بیرون، موازی دی ال زاویه بینشون کسینوسشون 1، دی ال هم انتگرال دی ال هم که میشه ال. پس سمت راست محاسبه من شد بی زد داره، سمت بخشه چپ محاسبه، سمت راست حالا چی خواهد شد؟ برای سمت راست من باید محاسبه بکنم مقدار میو صفر زد داره جریانی که از داخل این حلقه میگذره. میو صفر رو که بنویسم، جریان هر کدوم از این سیم های یک جریان آی دارن، تعداد سیم هایی که دارم اینجا رو باید بذارم n تا سیم، k
که این اینو میتونم اگر چگالی سیم ها رو در واحد طول داشته باشم، میدونم در هر واحد مثلا یک متر چند تا سیم وجود داره، بهش میگیم چگالی این در واحد طول داشته باشم، اینو میتونم به صورت چگالی سیم، چگالی سیم ها در واحد طول ضرب داره. پس این این چیه؟ چگالی تعداد حلقه یا سیم در حلقه های این سیمبوله در واحد طول ضرب داره طول بنویسمش، که از اینجا نتیجه میشه بی مساویست با میوسف آی ضرب داره این. پس در داخل یک سیمبوله یک میدان مغناطیسی یک نواخت وجود خواهد داشت برابر است با میو صفر ضرب در آی جریان کسی میدونه میگذاره تعداد حلقه در واحد طول. هر چی تعداد حلقه در واحد طول بیشتر باشه من سیمبوله میدان قوی تری خواهم داشت، هر چی جریان بیشتر باشه جریان قوی تری میدان قوی تری خواهم داشتش. این مثال سیمبوله است. خب سوالی هست؟ دقیقاً یه آهنربای الکتریکی از نظر من. آهنربا خارجش هم میدان داره، ولی این سیمبوله شما گفتید خارجش میدان نداره. نگفتم خارجش نداره، گفتم این کله هاش داره. اینجاهاش نداره. میدان آهنربا هم واقعاً اینجوریه که اون نزدیکش خیلی نک ضعیف میشه میدانش. حالا صحبت میکنیم در مورد آهنربا، میگیم که چی میشه آهنربا. در واقع آهنربا خیلی شبیه به سیمبوله است. بس دیگه هندسه آهنربا داره دیگه. بس چه نوع آهنربایی؟ آهنربای میله‌ای خیلی بلند و بیرونش میدان خیلی ضعیف میشه. خب پس من اگر یه سیمبوله داشته باشم یک سیمبوله دارم که توش تعداد n تا در واحد طول n تا ذره است و جریان مثلا i اینجوری داره توش میگرده، این مثل دقیقاً دکتر خوبی گفتید مثل یک آهنربای الکتریکی میدان الکتریکی خواهد داشتش که در داخلش بی یک نواخت برابر این رابطه که من دادم، نزدیکی‌های این سیمبوله صفر، دور بشیم اثراتش رو یکم دورترش اثراتش رو ببینیم به خاطر اینکه این طول دیگه اون وقت من در فواصلی که این از این سیمبوله فواصل کوتاهی که کوتاه منظورم مثلا طول سیمبوله است میدان صفر میتونم بگیرم، اگر فواصلمو زیادتر کنم که میدان دیگه این طول برای من قابل توجه بشه میدانم میتونم اونجا محاسبه کنم. و خیلی جالبه که این تصویر آهنربا اتفاقا تصویر بدی نیست، چون اگر همیشه این سوال هست که یه آهنربای میله‌ای رو من اگر بشکنم چرا دوباره دو تا قطب ان و اس دارم، واقعا مثل این میمونه که این سیمبوله رو اگه نصفش کنیم چه اتفاقی میفته، شما دوباره دو تا میدان های شکلی خواهید داشتش اینجا اگه من اینو نصفش میکردم. هر کدوم از اینها یک سیمبوله و هر کدوم مثل اون رفتار میکنه، یعنی اگه آهنربا رو وقتی نصف میکنید همین اتفاقی میفته که با سیمبوله رو نصف بکنید. تصویر خیلی خوبیه که داشته باشید برای اینکه بدونید با یه آهنربا کار میکنید، خیلی شبیه یک سیمبوله است میدانش. خب بفرمایید. نه در واقع شما این تقریبی که من زدم با فرض اینه که من یه سری فرض کردم، این فرض اینه که طول سیمبوله و ضخامت در نظر گرفتم. در واقع وقتی که شما به نزدیکی این دیوارا نزدیک میشید این جزئیات رو میبینید، این پیوستگی که من فرض کردم از بین میره. در واقع من باید به اندازه کافی از این سیمبوله دیوارش دور باشم که اینو من مثل یک محیط پیوسته که جریان آیدارش میگذره ببینمش. نه دقیق بخوایم بگیم اینه که در ناحیه خیلی بزرگ از داخل سیمبوله تغییر خوبیه، خیلی نزدیک دیوارها نشید، به اونقدر به دیوار نزدیک نشید که جزئیات سیما رو ببینید، یعنی فاصلتون از ابعاد ضخامت سیم نشه. اگه در این حد نزدیک نشید به دیوار میتونید شما تو این اتاق یه سیمبوله درست بکنید تو این فضا که اندازه این اتاق باشه، قطر این اتاق باشه، با سیم‌های خیلی نازک. شما تا نزدیک اون دیواره و سیم ها نشید در تمام این فضا میتونید میدان یک نواخت داشته باشید. من یکی از ابزارهایی که میدان یک نواخت درست کردن اصلا همینه. الان شما دستگاه های MRI دارید که یه آدم درسته میره توی سیمبوله و در تقریبا در فضای اون سیمبوله کلا میدان مغناطیسی نسبتا یک نواخت خوبی داره. البته یک نواخت نباید باشه اونجا،
کنترل شده و تغییر کنه به خاطر اینکه بشه فیلم برداری عکس برداری کردش، بری میدان یک مغناطیس خیلی قوی اونجا وجود داره و شما یه آدم داخلش قرار میگیره کاملا. خب ابزارهای دیگه هم هستن که میدان مغناطیسی برای ما درست میکنن به غیر از سیمروله، یعنی همون ابزارهایی که گفتم بشکنید توشون نیا کنید ببینید میدان مغناطیسی چجوری تولید میکنن، میبینید که و همیشه سیمروله ها مستقیم نیستن به دلایل مختلفی که یکی از دلایلش معمولا محدودیت های فضاست. سیمروله ها رو به صورت چنبره درست میکنن، مثل تیوب ماشین درست میکنن. فضایی میتونید نظر بگیرید که و من اگه بتونم بکشمش، یک تیوب ماشین نظر بگیرید که سیم و دور این بپیچید، این دفعه یک فضای چنبره ما بهش میگن فضای چنبره ماننده درست میشه و خیلی وقتا میدانه مغناطیسی رو اینجوری تولید میکنن. این ابزارهایی هستند که حالا اگه من در آینده بتونم فرصت کنم از کاربردی خیلی مهمه به خاطر بازدهی که داره برای تولید مغناطیسی وقتی که بحث الغا مطرح شد میتونم بعدش صحبت بکنم، فقط به خاطر اینکه من بگم که این ابزارها خیلی زیادن. بازم اینم یکی از اون ابزار، یکی از المانهای خیلی آشناس برای ما برای تولید میدان مغناطیسی قوی. این دفعه مثل این میمونه که همین سیمولولهی که داشتیم و دو سرش رو بردیم به همدیگه متصل کردیم، دو سرش رو بستیم به همدیگه و اون تقریبهایی که گفتم تقریبا هنوز کار میکنه، یعنی اینکه در فضای بیرون میدان مغناطیسی تقریبا صفره و میدان مغناطیسی فقط در داخل غیر صفره، ولی برای محاسبه میدان مغناطیسی در داخل این دفعه اگه من منحنی آمپر داخل این سیستم بگیرم، میدان مغناطیسی در داخل این به صورت حلقه‌ای باید بچرخه. اگر این جریانی داشته باشم مثلا این گونه جریان آی به این شکل باشه، میدان مغناطیسی در داخل سیستم میچرخه. میدان مغناطیسی رو اگه بخوام مثلا انتگرالش بنویسم، انتگرال B ضرب در DL باز باید برابر باشه با I ضرب در میو صف I در داخل این حلقه B در کل این حلقه بخاطر تقارن میشه فرض کرد که یکسان هستش، ضرب در 2 PR مساوی میشه با میو صف I ضرب در تعداد حلقه‌ای که این سیمروله داره، زد داره آیه تا حلقه که سیمروله داره. این دفعه بی که دست میاریم یک نواخ نیست. نگاه کنید در مورد منحنی آمپر اگه من منحنی رو بزرگ و کوچیک‌تر می‌کردم تا این همواره مقدار بی همین به دست می‌اومد. بی در مستقل از طول ضلع من بود. ولی اینجا این 2 پی آر تابع شعاع از فاصله از مرکز چنبر است و برای همین میوسفی که میداری به دست میارم تقسیم بر 2 پی آر تابع از فاصله است، یعنی که میدان در نزدیکی این دیواره تیوب قوی تره و دور که میشم کمی ضعیف تر میشه، در اون مورد ضعیف تر میشه، جوری که این رابطه وجود داره. این مقدار میدان در داخل یک چنبره رو نشون میده، نشون میده که هر نقطه بستگی به شعاع فاصله از مرکز چنبره میدان هی ضعیف و ضعیف تر میشه. خب حالا بیایم یه مقدار دوباره به این چنبره و سیمروله نگاه بکنیم و می‌بینیم که چنبره و سیمروله در تصویری که من به شما دادم که یک محیط سیما رو خیلی به هم فشرده چسبوندم، عملاً می‌تونید فرض کنید که مجموعه یک سری حلقه بسته جریان هستن. درسته که این سیم از اینجا میاد بیرون، اینجا میره داخل و بعد دوباره اینجا میاد بیرون، اینجا میره داخل، این حلقه‌های بسته‌ای نیستن. ولی اگر این سیمی که از اینجا اومد بیرون و اینجا رفت تو، از همینجا میرفت داخل و دوباره اینجا برمیگشت، خیلی داستان عوض نمیشد. این جریان با اینجا این جا به جایی در برابر طول سیمروله هیچی نیست. واقعا میشد نظر عملی درست کردنش کار خیلی سختیه که من این سری حلقه که تو همشون جریان داشته باشن بذارم بغل از هم دیگه. مارپیچ درست کردن خیلی کار راحتیه چون ببینم برای اون برای یه باتری بس میکنم جریان درست میکنم، ولی از نظر تئوری این دو با هم فرقی ندارن که من این مجموعه یک سری حلقه بار میدان میبودش، حلقه جریان میبودش، حلقه بسته جریان، و در مورد چنبره این حلقه رو من اینجوری بغل هم چیدم و در مورد سیمروله حلقه رو بغل هم دیگه خط چیدم
پس یکی از عناصر خیلی مهمی که من باید در موردش صحبت بکنم و بگم میدان مغناطیسی چقدر چگونه است، حلقه است. اگه من میدان مغناطیسی حلقه رو بدونم، در مورد مسائل مختلف میتونم میدان مغناطیسی حلقه رو برای شکل‌های مختلف، هندسه‌های مختلف راحت به دستشون بیارم. پس بریم سراغ میدان مغناطیسی حلقه. پس من اگر یک حلقه جریان آی داشته باشم، اینم محور تقارن زد، میدان مغناطیسی چقدر است؟ قبلا این مسئله رو من برای میدان مغناطیسی در مرکز حلقه براتون حسابش کردم. قانون بیوسوار رو در مرکز حلقه می نوشتم، بی برابر بودش انتگرال بی دی اس، ببخشید از قانون بیوسوار رو می نوشتم، دی بی برابر بود با میو صفر تقسیم بر 4 پی آی ضرب در دی اس ضرب در آر واحد تقسیم بر آر دو. این بعد من این رو انجامش میدادم، محاسبه میکردم، توجه کردم که جلسه در اون جلسه گفتم به شما که میدان در داخل برای هر جزء دی اسی که بگیرید میدان ها در یک جهت هستند، دی بی همیشه در جهت زده، توی شکلی من کشتم دی بی همیشه در جهت زده. پس جمع این انتگرال کار خیلی ساده ایه، لازم نیستش نگران راستای بی باشم. جمع انتگرال اگه بخواستم مثلا میوسف 4 پی آی خارج میشد، آرم که مقدار ثابتی بود میشد آر دو، انتگرال دی اس فقط توی مسد میموند و این حاصل ضربم مقدارش یک بود، سینوس زاویهشون یک بود چون عمود بر هم بودن. نتیجه ای که به من داد این بود که بی برابر بود با میوسف، این قبلا انجام دادم، اگه سری دارم میگم به خاطر اینکه تکراره. آر دو مرسی. این میوسف آی به جای دی اس ما داشتیم دو پی آر تقسیم بر آر دو، این چیزی که قبلا به دست آوردم برای مرکز این موجود. حالا این دفعه من میخوام مسئله رو برای یک نقطه ای روی محور ولی خارج از مرکز، وقتی فاصلهش زد باشه از مرکز، یه نقطه ای که این فاصله آر از اینجا برابر فاصله زد از مرکز باشه، این شوام آر هست، در این نقطه به دستش بیارم مسئله رو. مسئله همون مسئله قبلی، این دفعه میدان رو در یک نقطه روی محور به دست بیارم. برای نقاط خارج از محور کار سخت میشه یه ذره برای من. برای نقاط خارج از محور این کار یه مقدار سخته، محاسبه انتگرال یه مقدار سخته، ولی بر روی محور کار خیلی ساده ای میشه چون که از تقارن ها میتونم استفاده بکنم. خب باز دوباره باید همین رابطه رو بنویسم. این دفعه توجه میکنید که بی در اینجا، این دی بی در اینجا اگه در راستای محور زد بود، در اینجا در این راستا خواهد بود، این دی بی خواهد بودش. بردار دی بی به خاطر اینکه باید عمود بر آر، عمود بر آر باشه و عمود بر باشه بر آی. اگر آی و آر رو در نظر بگیریم که آی در این جهت به سمت در اینجا به سمت شماست و آر در بذارید من شکل رو بنویسم درست بگم که آی به سمت بیرون میادش از صفحه و آر در این جهت هستش، من اگر اینو بگیرم بی میشه در جهت شکلی که من کشیدم، عمود بر تخته با یه زاویه که این زاویه دقیقاً برابر میشه با این زاویه، بخاطر اینکه این زل بر این زل عموده، این زل هم بر این زل، اگه این آلفا استش بذارم اون زاویه هم آلفا میشه. حالا بعد انتگرال کنم روی دی بی روی این مدار روی این حلقه. توجه کنید که توی انتگرال و این بردار دی بی رو با هم جمع بزنم. بردار دی بی دو مؤلفه داره، یک مؤلفه‌اش در راستای محور هستش، اسم میذاریم دی بی مماس، موازی محور، محور زد. یه مؤلفه‌اش عمود بر محور هستش که اسمش من میذارم دی بی عمود. اگه من شروع کنم انتگرال روی این حلقه انجام بدم، مؤلفه دی بی عمودی، این پس دی بی که اینجا بودش دو تا مؤلفه داشتش، یکی مماس موازی زده، یکی عمود بر زده، این روی محور دو این میچرخه و
حول این میچرخه و بعد همینا با هم دیگه جمع بشن و به دلیل تقارن من میتونم ببینم که دی بی عمود مساوی صفر انتگرالش، چون که همه اینها با هم دیگه باید جمع بشن و این میچرخه. اگه شک دارید میتونیم حسابش هم بکنیم. مسئله دوم دی بی موازیه که همواره موازی محور زده و این دفعه همیشه با هم جمع میشن و چون که همه شو در یک راستا هم هستن، همواره محور در راستای محور زد هم میچرخن، محور زد راستاش ثابت هستش، با هم جمع میشن. اصلا میتونم یک ضرب مقدارش رو بنویسم. پس دی بی موازی که برابر است با دی بی ضرب در کوسینوس آلفا، اگه انتگرالش من بگیرم مقدار بی نهایی رو به من خواهد داد در راستای زد. بی کلی فقط در راستای زد مؤلفه دیگه نداره و این بی زد رو به من خواهد دادش. پس من باید دی بی کوسینوس آلفا رو محاسبه کنم. پس چیزی که اینجا باید من محاسبه بکنم، باید انتگرال این عبارت رو بگیرم. دیگه لازم نیستش دی اس از دی آر همواره باز عمودن بر هم دیگه. تو این مسئله که من کشیدم دی اس و دی آر در واقع دی اس و آر همیشه بر هم عمودن. پس این حاصل ضرب یه دور سینوس یک به من خواهد دادش. من این رابطه رو میتونم به این شکل بنویسم که انتگرال میو صفر تقسیم بر 4 پی آی تقسیم بر آر دو کوسینوس آلفا ضرب در دی اس. همه این عبارت ها وقتی من روی محور میچرخم ثابت هستن، نه میو صفر و 4 پی که مطمئنا ثابت هستن، آی ثابت هستش، این آر وقتی من روی محور روی حلقه میچرخم یک مخروطی دارم جارو میکنم، این آر مقدار ثابتیه، اندازش ثابته، از انتگرال بیرون میاد، کوسینوس زاوی آلفا هم ثابت هستش، تا وقتی زد تغییر نکنه همه اینها ثابت هستن. پس تمام این عبارات رو من میتونم بکشم ایشون بیرون از انتگرال، میشه میو صفر تقسیم بر 4 پی آی تقسیم بر آر دو کوسینوس آلفا انتگرال دی اس، که انتگرال دی اس یعنی انتگرال این تو المان طول دی اس روی این محور که برابر است با چی؟ دو پی آر، آر بزرگ. پس این عبارت برابر میشه با میو صفر تقسیم بر 4 پی آی کوسینوس آلفا تقسیم بر آر دو ضرب دو پی آر بزرگ. خب من قرار بودش که مقدار میدان در فاصله زد از محور بگم، پس بهتره که این آر رو تبدیل کنم به پارامترهای حلقه و فاصله از محور، یعنی این که به جای آر بذارم رادیکال آر دو به اضافه زد دو و به جای کوسینوس آلفا بذارم آر تقسیم بر آر که برابر است با آر تقسیم بر آر دو به اضافه زد دو به توان یک دوم. اگه این کارو بکنم معادله مسئله رو حلش کردم. مسئله بی برابر میشه با میو صفر تقسیم بر 4 پی آی آر تقسیم بر آر دو به اضافه زد دو به توان سه دوم ضرب در دو پی، که من یه دوشو با اینجا پاک میکنم یه پیشو نگه میدارم، ضرب در آر دو پی آر. خب چرا این رابطه حالا به این شکل نوشتم؟ میخوام یادآوری کنم از الکتریسیته. در مبحث الکتریسیته ما اومدیم من اینا رو میخوام پاک کنم ببخشید. در مبحث الکتریسیته اومدیم یک دو قطبی الکتریکی تعریف کردیم برای شما، گفتیم که دو تا بار اگه دو تا تک قطبی بغل هم بشینن میشن یک دو قطبی الکتریکی، میدانهاشون در روی محور میدانهای تک قطبیشون همدیگه رو خنثی میکنن و یه جزئی باقی میموند، یه باقی مانده‌ای داشت که یک میدان دو قطبی به من میداد. اگه یادتون باشه میدان دو قطبی رو برای یک نقطه مثل میدان الکتریکی رو حساب کردیم و دیدیم ناشی از میدان این تابع دو قطبی پی هستش. در فواصل دور از دو قطبی
که شما نمیتونید این هندسه رو ببینید دیگه، نمیتونید متوجه بشید که این هندسه شما، این چیزی که اینجا دارید دو تا بار تک قطبی هستن و این فاصله اینا از دور فقط یک دو قطبی پی میبینید، میدان الکتریکی که در فضا میداشتیم این شکلی بود. که مقدار میدان در روی محور به فاصله زد از دو قطبی برابر چی بود؟ کی یادشه؟ تازه امتحان دادید، بعد یادتون باشه. این میدان دو الکتریکی دو قطبی الکتریکی در روی محور زد، در روی محور دو قطبی در فاصله زد به اندازه کافی دور، اونقدر دور که جزئیات اون دو قطبی دیده نشه، یعنی که این جزئیات رو من نتونم ببینم، فقط دو قطبی پی رو ببینم. خب این حالت رو با این مقایسه کنیم. جلسه پیش، دو جلسه پیش من برای شما یک حلقه میدان وقتی که نوشت یک جریان بار آی نوشتم، گفتم که برای این جریان رو ما برای یه حلقه که جریان آی داره بهش میگیم دو قطبی مغناطیسی. مقدار دو قطبی مغناطیسی هم براتون تعریف کردم که میو با میو نشون میدیم برابر است با جریان ضرب در مساحت. پس برای یک دو قطبی، برای یک حلقه بار، من این البته اون وقت برای یه دونه قاب چارگوش به دستش آوردم، وقتی میخواستیم گشتاور بارد برای قاب چارگوش در یک میدان که موتور درست میکنه رو به دست بیارم، آمدیم حساب کردیم دیدیم که آی ضرب در مساحت این ای ضرب در بی زل آی اون چارگوش بودش، ولی در حالت کلی گفتم این رابطه همیشه درست هستش. برای یک حلقه بار شما دو قطبی مغناطیسی دارید که میشه آی ضرب در مساحت، بردار ای هم منظور بردار عمود بر سطح دیگه، وقتی که از قانون دست راست تبعیت بکنید. خب پس من توی این حرف این چیزی که اینجا نشسته چیه؟ دو قطبی مغناطیسیه در فواصل خیلی دور، یعنی که آر خیلی کوچکتر از زد باشه، پس در حد آر زدون به سمت صفر این رابطه به سمت چی خواهد میل خواهد کرد؟ میو صفر تقسیم بر دو پی ضرب در میو تقسیم بر زد سه در راستای محور زد در راستای میو هست. این رابطه همین رابطه است، شکل مغناطیسیش. برای همینه که به یک حلقه بار ما میگیم دو قطبی مغناطیسی، یعنی اینکه یک حلقه بار، یک بشه حلقه جریان، یک حلقه جریان آی مثل خطوط میدانش مغناطیسیش، این خود میدان مغناطیسی هست، دقیقا مثل دو قطبی الکتریکیه. فرقی که اینجا وجود داره، من در بحث الکتریسیته میتونستم تک قطبی داشته باشم، در بحث مغناطیس نمیتونم، فقط دو قطبی دارم. حالا این دو قطبی میتونه با یک حلقه جریان بار درست شده باشه، حلقه جریان آی درست شده باشه، مشابه اون چیزی که من واسه میکردم، میتونه این دو قطبی مغناطیسی میو ناشی از دو قطبی ذاتی مثلا یک دونه پروتون باشه، یک الکترون باشه، که وقتی اون هم همیشه ما به اندازه کافی دور هستیم که جزئیاتش رو نمیبینیم، یعنی که همیشه اون حلقه باری وجود نداره که ما بتونیم ببینیم، یه دو قطبی فقط میبینیم و میدان ها همیشه این شکل خواهند داشتش برای دو قطبی. حالا اگر این حلقه ها رو من بغل هم قرار بدم، جمع میداناشون با هم دیگه باید جمع بشه. اگه این حلقه ها رو اینجوری بغل هم قرار بدم، سولونوئید برام درست میکنم. اگر بچرخونمشون با هم بغل هم قرار بدم، یه دونه چنبر درست میکنم. و اگر این حلقه ها حلقه بار به معنی ماکروسکوپی نباشن و واقعا دو قطبی های میکروسکوپی باشن، الکترون پروتون باشن که به هسته های اتم هایی باشن که میدان مغناطیسی دو قطبی دارن، اینها بغل هم بشینن آهن ربای دائمی برام درست میکنن، به شرطی که جهت هاشون جوری باشه که هم جهت با هم باشن. اگه جهت هاشون رندوم باشه اینا همدیگه رو خنثی خواهند کرد، ولی اگر هم جهت بشینن مثل همون سولونوئید میشن. برای همین تصویر آهن ربایی که شما از تصویری که از
سولونوید به شکل آهنربا داشته تصویر گفتم درستیه. واقعا یا آهنربای دائمی تعداد زیادی از این حلقه ها هستن ولی در اعداد ابعاد میکروسکوپی که من نمیتونم ببینمشون، ولی هر کدومش میدانشون قابل اندازه‌گیریه. اینها اگر بغل هم در جهت هایی بشینن که همدیگر رو تقویت کنن، برای من یک آهنربای دائمی درست میکنن. آهنربای دائمی وقت درست میشه که این حلقه های با حلقه های جریان یا این دو قطبی مغناطیسی همدیگر رو تقویت کنن، در کنار هم میشینن همدیگر رو تقویت میکنن. خب سوال؟ حالا از اینجا بس یه قدم بریم جلوتر. آخه ببین چیکار کردیم توی این بخش مغناطیس. من تو بخش مغناطیس اومدم اول گفتم چیزی به نام میدان مغناطیسی وجود دارد، اثرش رو بر جریان الکتریکی دیدم. دیدیم میدان مغناطیسی بر یک سیم حامل جریان نیرو وارد میکرد، بر یک ذره باردار نیرو وارد میکرد. از همینجا به این تصویر رسیدیم که میدان مغناطیسی این سیم حامل جریان باید یه میدان مغناطیسی خودش داشته باشه که برهم کنشی داشته باشه، و اومدیم دیدیم که به کمک جریان الکتریکی من میتونم میدان مغناطیسی تولید بکنم. ضمن اینکه در کل این فرایند شباهت‌های خیلی زیادی بین بحث الکتریسیته و مغناطیس من میبینم، شباهت‌های خیلی زیادی بین الکتریسیته و مغناطیس، و ضمن با وجود یک اختلاف خیلی بنیادی، و اون اختلاف بنیادی عدم وجود تک قطبی مغناطیسیه، یعنی که ما کوچکترین عنصر مغناطیسی که میشناسیم دو قطبی مغناطیسیه، برعکس الکتریسیته که از تک قطبی شروع کردیم، دو قطبی شو ترکیبی از دو تا تک قطبی. اینجا از ابتدا ما میدان مغناطیسی یک دو قطبی رو به دست آوردیم به عنوان اون عنصر پایه و بنیادی مغناطیسی که ما میتونیم بشناسیم. به غیر از این اختلاف که خیلی اختلاف بنیادی هم هستش، اختلاف خیلی مهمی هست و من جلسات پیش توضیح دادم که این اختلاف هیچ، حداقل تا امروز ما هیچ بنیان نظری هم برای این وجود اختلاف نداریم، یعنی نمیدونیم چرا باید این اختلاف وجود داشته باشه، این تقارن چرا از بین رفته بین الکتریسیته و مغناطیس، هیچ دلیلی وجود نداره، حداقل هیچ نظریه‌ای نیست که این تقارن رو به ما بگه چرا باید وجود نداشته باشه. ولی میدونیم که اون چیزی که الان ما میشناسیم الکتریسیته و مغناطیس میشناسیم، حداقل در تاریخ در شرایط فعلی تک قطبی مغناطیسی درش کشف نشده و ما باید این تقارن، این اختلاف رو به عنوان یک حقیقتی که نقض نشده قبولش داشته باشیم. ولی شباهت ها رو میبینید. خب همینجا شما میتونید به یک شباهت دیگه توجه بکنید و از من سوال بکنید. میدان الکتریکی، در واقع جریان الکتریکی یا میدان الکتریکی، چون که جریان الکتریکی چیزی به غیر از وجود میدان الکتریکی در داخل سیستم نیست، میدان الکتریکی برای من جریان میدان مغناطیسی تولید کرد. آیا میدان مغناطیسی میتونه برای من جریان میدان الکتریکی تولید کنه و جریان درست بکنه یا نه؟ یعنی اینکه اگر جریان میتونه میدان مغناطیسی درست بکنه، میدان مغناطیسی هم میتونه جریان درست بکنه؟ به خاطر این شباهت ها و شباهت هایی که وجود داره میتونه حتی بزنید جواب باید مثبت باشه. خیلی بدیهی نیست جوابش، ولی میتونه حتی بزنید مثبت باشه، و این واقعا اثبات شده با آزمایش های خیلی قدیمی که به وسیله فاراده و لنز انجام شده که با تغییر دادن میدان مغناطیسی میشه جریان درست کرد. چون اینجا ما تک قطبی الکتریکی ندارم که تک قطبی مغناطیسی ندارم که چیزی به نام جریان مغناطیسی داشته باشم و بگم با جریان مغناطیسی هم میدان الکتریکی درست کنم، چیزی وجود نداره. ولی با کمک تغییر در میدان الکتریکی مغناطیسی میتونم جریان درست بکنم. آزمایشی هستش که به طور سنتی آزمایش های خیلی ارزشمندی هستن، احتمالا تو آزمایشگاه فیزیک تو مواردش رو تست کردید، و اون اینه که اگر شما یک حلقی یا یک چنبره یا یک سیمگلوله از داشته باشید، یک حلقه رو من تک حلقه بکشم برای راحتی نمایش، یک تک حلقه از یک سیم داشته باشید که به یک آمپر متر وصل شده باشه، اگر یک آهنربای دائمی یا آهنربای مغناطیسی، مهم نیست، یک منبع تولید میدان مغناطیسی داشته باشید که به این نزدیک بکنید یا دور بکنید، این آمپرمتر به شما جریان نشون میده. آزمایشی که فاراده انجام میده خیلی قشنگ اینو مرتب میکنه، میبینه که یک آهنربا اگه از قطب N اش مثلا بس نزدیک بکنه
یه جریان نشون میده، برای از این قطب N اگر اینو آنوار رو دور کنه باز هم یه جریان میبینه، جریان معکوس میبینه. وقتی قطب S رو میذاره دوباره نزدیک میکنه باز جریان میبینه، ولی این دفعه وقتی از قطب S میدانی رو آنوار رو به اینجا نزدیک میکنه، جهت جریان عکس اون حالتیه که از قطب N اگر نزدیک میکرد، و وقتی از S دور میکنه، از جهت قطب S آنوار رو دور میکنه، میده باز جریان درست میشه که مخالفت میکنه با حالتی که از S وارد میشد، ولی مخالف حالتی که باز N دور میشدش. یعنی یک عدم تقارن بین N و S میبینه و عدم تقارن بین نزدیک شدن و دور شدن میبینه. این آزمایش ها رو وقتی که انجام میده فارادی، من قبلا برای شما گفتم که فارادی آزمایش های خیلی زیادی انجام داده در فیزیک، خیلی کار ارزشمنده و همه رو هم مکتوب کرده نوشته. یکی از مهمترین عوامل پیشرفت علم ثبت علم، یعنی آدم چیزایی رو کشف کنه ولی ننویسه، هیچ وقت اینا گسترش پیدا نمی‌کنه. مهم‌ترین کار اینها دانشمندای بزرگ اینه که می‌نوشتن. فرقی که ما ابن سینا رو می‌شناسیم و خیلی شاید پزشکای هم دوره ابن سینا رو نشناسیم اینه که ابن سینا چیزی نوشته برای ما باقی گذاشته. فارادی همه اینها رو نوشته ولی در نوت‌هاش شما فرمول ریاضی نمی‌بینید. یعنی فارادی نحوه نگرشش به آزمایش توصیفی بوده بیشتر تا کمی، نمیتونه هیچ رابطه کمی برای اندازه‌گیری و کمی کردن فیزیک تلاش در کمی کردن انجام نده، ولی به کمک توصیف هایی که به کمک میدان های مغناطیسی میکنه، خطوط میدان تصویری که از خطوط میدان داره میاد و برای ما مدلی میسازه که چه اتفاقی داره میفته، چرا جریان درست میشه تو این سیستم. من قبل از اینکه اینو بگم یه داستان دیگه از فارادی برای شما بگم، ببینید که تصویر فارادی از خطوط میدان چگونه است. فارادی واقعا خطوط میدان مثل یه سری خطوط نامرئی لاستیک میدیده که اینا به همدیگه نیرو وارد میکنن، میگیرن فهم دیگه میکشتن. شما اگر یک ناحیه از فضا میدان مغناطیسی در این جهت باشه و یک سیمی کابلی جریانی داشته باشه به سمت خارج از تخته سیاه، به این کابل چه نیروی وارد میشه؟ ما الان میتونیم با قانون رابطه ای که من نوشتم که F برابر است با B، ببخشید I L ضرب در B، اینو حساب بکنیم. این در این راستا L، بیان در این راستا است، پس این نیرو در این جهت به این وارد میشه، F در این راستا باشه. این تصویری که من با این رابطه ریاضی و کمی به شما میدم از جهتگیری نیرو، اون چیزی که تصویری که ما امروز داریم. تصویر فارادی چجوریه؟ فارادی چجوری میگه نیرو از کدوم جهت وارد میشه؟ فارادی میگه این خود میدان رو رسم بکنید، این خود میدان بیه، خود میدان این سیمم الان دیگه بلده دیگه. فارادی خود میدان تونسته با کمک یه آهنربا قطنما اینو دور این به دست بیاره. میدونی خود میدان حول این هم این گونه خواهد بودش، حول این سیم. اینو برهم نهی کنیم، جایی که میدان ها هم جهت هم با هم دیگه، خطوط میدان باید چگالیشون بیشتر بشه. جایی که هم جهت نیستن، مخالف جهت هم، خطوط میدان باید چگالیشون کمتر بشه. برهم نهی اینها چنین تصویر به من خواهد داد که من در این فضا خطوط میدان هم این شکلی خواهد بودش. یه همچین خود میدانی به دست میارم. حالا فرض کنید که این خود میدان یه سری لاستیکن، کش لاستیکی هن. این کجا میره تحت این کش لاستیکی؟ این مثل یه آدمی مونه که روی تخت باسته دیگه، تخت فشار داده، نه؟ پیدید روی یه دونه تخت فنری و نیروی کجا برای داره میشه؟ و تصویر فارده اینه، یعنی اینکه این کش لاستیکی اینو میفرستن بالا، پس نیروی این بری وارد میشه. و با این تصویر کار میکرده، یعنی میتونست توصیف کنه نیرو، جهت نیروها رو. این فقط برای اینکه نشون بدم که تصویرش چقدر تصویر شهودی بوده به جایی که کمی، اصلا با اون رابطه کمی کار نمیکنه، فقط با این شهودی که این میدان ها دلشون میخواد اینو بکیدن هولش بدن بالا، مثل فنر لاستیک هایی که خم شدن. همین تصویر رو اینجا به کار میبره و وقتی که نیرو میخواد بالا وارد بشه،
ببخشید. این آهنربا یه سری خود میدان داره که شما الان شکلشو میشناسید، شکل خود میدانشو. وقتی که میاد جلو یه چیزی باید اینو هولش بده، و اون چیزی که هولش بده چیه؟ خطوط میدانن. پس یه سری خود میدان بعد در اینجا جوری درست بشه که اینو هول بده بیرون، و با این تصویر یک مدل خیلی ساده و یک قانون خیلی ساده میده. میگه که جریانی در داخل این سیم درست میشه آی که خطوط میدانش با این خطوط میدان مخالفت میکنن. اگه خطوط میدان میخواد زیاد بشه اینجا، اونو میخواد هولش بدن کمش میکنن. اگه کم میخواد بشه زیادش میکنن. پس جهت این جریان باید به گونه‌ای باشه که اثر این خطوط، اثر این خطوط، خطوط میدان اینجا مقدارشون ثابت بمونن تقریبا در فضا. این مثل لاستیکیه که میخوایم هولش بدیم، لاستیکی مخالفت میکنه، میکشیشم لاستیکی مخالفت میکنه، لاستیکی میخواد جاش بمونه. و این با این تصویر خطوط میدان لاستیکی یک مدل خیلی ساده به ما میده برای اینکه بگه، به ما بگه که چی چگونه میشه. یعنی در واقع این میدان الکتریکی که در داخل این سیم ایجاد میشه که جریان درست میکنه، وظیفش حفظ خود میدان در اینجا هستش. خب حالا اون خطوط میدان، این میدان الکتریکی، پس در داخل این سیم یک میدان الکتریکی درست میشه، یک منبع جریان الکتریکی درست بشه. برگردیم به درس‌های قبلیمون، در وقتی در مورد مدار صحبت می‌کردیم، من وقتی که مثلا یه مدار توضیح می‌دادم، یک نوع مدار خیلی ساده رو داشتیم، یک باتری، یک مقاومت و یک مدار بسته. اگه یادتون باشه میگفتیم که در این مدار جریان به وجود میاد به خاطر اینکه دو نقطه از این سیستم یه اختلاف پتانسیل دارن که اختلاف پتانسیل باتری اعمال میکنه. سهم این اختلاف پتانسیلی که باتری اعمال میکنه عامل حرکت الکترون هاست، در واقع موتوریه برای به جریان در آوردن الکترون ها در این سیم. برای همین مثل این میمونه که این اگر مقایسه بکنم با یه دونه مجموعه ای که یه سری ساچمه اینجا باشه توی این مدار و بخوام ساچمه ها رو به حرکت در بیارم، باید یک موتوری بذارم که این ساچمه ها رو به حرکت در بیاره، یک موتوری که ساچمه ها رو به حرکت در بتونه ساچمه ها بگردن توی این سیستم. این عامل حرکت اینجا، عاملی که حرکت ایجاد میکرد بهش میگفتیم نیروی الکتروموتیو، در واقع نیرویی که مثل یک موتوری برای حرکت الکترون ها داره کار میکنه و با این نشونش میدیم. و بعد ولی این مستقل از اختلاف پتانسیل اینجا بود، چون اختلاف پتانسیل این دو نقطه بستگی داشت که جریان چقدر باشه و مقاومت درون این سیم پیچ باتری، این باتری در واقع هندسه و شیمی داخل این باتری تأثیر داشت در اینکه اختلاف پتانسیل چقدر باشه. یک نیروی الکتروموتیو داشتیم به اضافه اینکه اینجا باتری یک مقاومت درونی که در نهایت یک ولتاژ به ما میدادش، اختلاف پتانسیل بین این دو نقطه به ما میداد که برابر بود باش این نیروی الکتروموتیو منهای آی ضرب در آر درونی باتری، که این عامل باعث میشد که در داخل این سیم هم یه دونه جریان آی به وجود بیاد. حالا سوال سر اینه که این نیروی الکتروموتیو میتونه کجا باشه؟ این الکتروموتیو در این تو باتری میتونه هر جایی میتونه باشه، هیچ فرقی نمیکرد، فقط کافی بود که یه جایی من موتور میذاشتم سیستم رو میگردوندم. کاری که ما در حرکت این سیم آهنربا میکنیم اینه که در داخل این حلقه یک نیروی الکتروموتیو ای ایجاد میکنیم. نمیپرسیم کجاست، بعدها میپرسیم و دقیقتر هم به شما میگیم کجاست، ولی فعلا این نیرو در داخل این حلقه تولید میشه و حلقه به جریان میندازه. پس اگر این سیستم حلقه یک مقاومت هم توش باشه، باعث میشه که به کمک این نیرو الکتروموتیو بتونم قانون حلقه رو بنویسم، جمع برای پتانسیل ها مساوی صفر، این به اضافه آی آر ها هر مقاومتی تو سیستم باشه مساوی صفر، بگم منهای آی آر رو ببخشید، و از اینجا جریان به دست بیارم. کاری که آهنربا میکنه اینه که این نیرو رو درست میکنه، این نیرو که میده یک چیزی از جنس اختلاف، از نظر دیمانسیون اختلاف پتانسیل، از جنس اختلاف پتانسیل الکتریکی درست میکنه در یک جایی در این سیم که باعث میشه که این جریان به وجود بیادش. من در مورد اینکه کجا هست فعلا صحبت نمی کنم، ولی وجود میادش.
حالا این نیرو معادل چقدر هستش؟ چقدر بزرگ یا کوچیک هستش؟ بستگی به چی داره؟ به اینکه آهنربامون چقدر قوی باشه؟ با چه سرعتی حرکتش بدیم؟ و به معنی واقعی تغییرات میدان مغناطیسی در داخل این فضا چقدر باشه؟ خب بذارید من اینو بحث و بقیه‌اش رو جلسه بعد ادامه بدم، چون الان وارد بشیم طولانی میشه.